انتخابات میشوه. ما همین انتخابات هزارها جوال داد میتمو. خدا این مهنت های یک 22 سالت با خدا که به دوستها نصیب کنه بچم دیگه به هیچ کس. اگر در همون انتخابات بچه مرا در قطار میموندن همین نوم خزانی دا کو من نوم بچه خود نخواد میزدم نوم شما را همین نوارا میدونم که کمتر بعضیات سخت میرسه یعنی که عصبی میشین عصبی نشین با میگم که چاپلوس این خطر بسیار بزرگ داره ما باید که از چاپلوسی اولا خودداری کنیم دیگه هم راهی نجاتی هم را بکنیم که مردم چاپلوسی در دست نزنن برای چاپلوسی نروند این رو ببینید در نوحه فرخار پیش انتخابات 2013 کمپیره این بچه بزاره یعنی که بچه‌اش بزاره نخوده فرزندی که کلونش کرده او در خدمتش و در آینده باشه میخوزی یک پیانوسکا بلوش میدونی میگم ما چوال قاب میگیم ما یا قابچه قاب خود میده داد میتونم که این مهنت هایی که 22 سال که به خدا که نصیب کنه به هیچ که نصیب نکنه شما میدونید گپش چی معنی داره اون نفر میگه که اومد در حق ملت خدمت کرد انا کمپیر جنایت کرد گفته که مهنت های اومالی در هیچ که نصیب نکنه مهنتاش میگه در خودش نصیب کنه در هیچ که نصیب نکنه میگه ما دعوت میتونم که مهنتو در خود نصیب کنه و اگر میگه در این انتخابات بچه ما در باری نومیتون باشه نومش من میرم نومی بچه خود ما خط میزنم نومیتون خط نمیزنم چیکارش کنیم که این کمپیره نه چیکارش کنیم میگه که مجبور ما همین بسیار ما میگم میگیم ایش هم میگه او را مجبور کردن اوش هم میگه او را مجبور میکنن شما میدونید که با مجبوری ایدنیو بگذاری چی میشه حالت این ملاش مجبور او دکترش مجبور این ملیساش مجبور این کمپیرش مجبور او سرایندهش مجبور با مجبوری ایدنیو میگذارن جواب را کی میته شما میرم میتونید جواب بگین ولی ما در رفتی چی میپرسم زنگو ما میپرسم که همین مجبور ایدنیو میروان جواب را کی میته میشه بگو که در قبر یکی از رکن‌های اسلام یا که شعبه‌های ایمان همیه در قبر سوال جواب میشه ما باید ایمان به قبر داشته باشیم و سوال جواب قبر داشته باشیم که از ما میپرسن من رب که من دین که من نبی که چی میگین لا ادری گفتم میرین یا که ما مجبوریم گفتم میرین چی میگین در قبر تو که بعد ما مجبور میشیم با میگم که ایو نسل آینده را چاپلوس میکنن این هیچ دگپه این هیچ دگپه که ایو یاد میگیرن ولی همین برای چی نمی گپا میگن این همین کمپیر برای چی نمی گپا گفت ولی هم بسیار میگه خیلی دروغ گفته همین گپا میگه یا که شوخی کرد همین گپا میگه رحمان وقت در هر ناحیه میره این مثال همین فرخورد میره یک ورقه در دستش بعد نقل میکنه از سال 92 یا که از سال استقلالیت در ناحیه فرخورد 4 مکتب بود الحال امروز اون با 40 مکتب تبدیل یافته است که این باعث افتخار است یا که میگه در سال استقلالیت در دهه نوبنیاد شما اگر 50 دانه حیوان 4 شاخدار بود امروز اونها به 300 دانه رسیدن این همین گفت ای سال استقلالیت میگه چی بطور هر سال قریب سفر میکنی ای سفرها یک سالت بگو دیگه جامعه برش 20 سال اوسره انا برای همین که اینای گپای قوازیش اینای سفسطه و افسونوش مردم بیزورن خوشو نگیره گوش کنن نتای کمپیر کودک هم میبرن بابا جانی من دیل جانی من ما تو را دوست میداریم ما تو را انتظاریم برای که دقت مردم را جلب کنه یعنی که یک خوی آدم میپرده اینا از اینجا بسیار شما بگن که یک خنده هم میکنید در این ویدیو برای چی برای که یک اینترس نشه همون جلسه اینترس نشه در مردم نمی رحمان فهمی کارا میکنه جلسه مجلس همون طولو همون صحنه را یعنی که یک عجایب کنه ده طریق کیف کنه آدمو برای همون در همون صحنه‌اش یا که همون میدانش یک نفر میبره یک نمود میخونه که مردم کیف کنه هیشور شوه دقت چون جلب شه نفر دیگه یک چیز بعد اول میگه اگه بیا امیر روچکم بتمد بیا امیر روچکم بتمد بیا یک ساعت میگیره بیا همین ساعت بتمد تک سلام علیکم شما پادشاهی عزیز
هر ساله که خودت میاد جگتالی ما رنگی دیگه میگیره آبادیش دیگه میشوه زیباگیش دیگر میشوه همین سال با پای قدم خودت خاکای جگتال کپشکه گشتن خب این کی بود؟ یک مسافر در ناحیه جلگتال. این مسافر چهرهش رو ببینید در اکران است. آخی با میگم که چاپلوسی نمیره میگم موضوع ما برای چه؟ نه کم تر پس انشالله اعلان میکنم برای زن. چاپلوسی، دروغگویی، خودنمایی، خودشیرینکنی، مگس گردی لالی شیرینی این نمیاد. یک مسافر نمیدونم این در دنیا هسته که دنیا رفته میتونه که امی خود ای پیش خودش جرأت کنه دوشو کنه با امام علی خیلی مسخره بازی که خیلی پریکول کنه امام علی را شوخی کنه همین کارا میتونه که نه یک نفر که همین خیلی یکم بار ملاقات میکنه پریکول کنه امام علی را اگر بگن که خیلی شوخی کرد کارا نمیتونه که و غیر از این خیلی دروغ میگه همین جرگتو در وقت زنگو یگان تا جرگتو بشه زنگ بزنه که همین کدوم وقت کی یاد دارم ما کتابایی را که خوندم یا کینویی را تماشا کردم نشنیدم ندیدم که یک نفر اومد باشه خوکو کارچ کشیده باشه خوکو تیلو شده باشه هر سال میگم یا جلگتون دیگه خیلی میشه و این آبودیش دیگه میشه همین سال میگم با پای قدم خودت خوکو کارچ کشیده اونجا چند قبچه کارچکا یک جای دزدیدن آوردن در پیش چشمی امام علی موندن که خرسان شود این مسافر امو را دیده نفهمیدم که خیلی دروغ گفتی اما خیلی باور کنیم تو همین مسافر باید که ای پنسیه ای نفقهش گپ بزنه که چند ماه شده نفقهش نگرفته اینا حالت حسابات گفت که 41 میلیون سومانی را امانت بانک جایی بگیم که خزینه یا که سوم دادگی نفقه خورای نموه 41 میلیون سومانی را دزدیدن پول نفقه خورا را درست نیست این همین مسافر نمیشد که از این که خشامدی میگوی یک دروغ میگوی گرود میسوزه درباره نفقه گپ میزدی